سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. این تقریبا سومین باریه که من دارم این ویدیو رو از صفر رکورد میکنم و این دفعه دارم سعی میکنم که کلا کمالگرایی رو بذارم کنار و تقریبا یه تیک بگیرم ویدیو رو و ادیت های فانتزی نزنم، چون تا همین الان تقریبا ساعت 3 و همین امروز قراره اپیزود اول منتشر بشه و انقدر من رو ادیت و کارهای دیگه زمان گذاشتم که عملا کلی تایم از دست دادم. سر همین میخوام خیلی خلاصه بریم سر اصل مطلب. حتما شما هم توی کامیونیتی UI رو دیدید که پرزنتای سه‌بعدی دارن و همیشه دلتون میخواستش که شما هم جای اینا بودین یا میتونستین همچین کارهایی بکنید و خب این نیاز داره که نرم افزار سه‌بعدی رو خیلی قوی یاد بگیرید، ولی حقیقتا سورس مناسبی برای این کار وجود نداره. من تقریبا 1 سال پیش همینطوری فکر میکردم و شروع کردم به یاد گرفتن سه‌بعدی. 3 تا نرم افزار تست کردم و بلندر از همشون بهتر بود و الان به صورت خلاصه اومدم بهتون بگم که چطور میشه یکی مثل همین طرحها ساخت. طرحهایی که خیلی ویوهای خوبی هم دارن میگیرن توی کامیونیتی. تقریبا هر کدوم الان 22 کی ویو خورده و مثلا این یکی اوریج 30 کی ویو خوردن هر کدوم و این پرزنت ها خیلی تو کامیونیتی جوابه. حالا مخصوصا اینکه این طرح یه مقدار سه‌بعدی بیشتری هم داره، تقریبا 300 کی ویو خورده و توی این کورس خیلی کوتاه میخوام بهتون یاد بدم که چطور این کار رو از صفر انجام بدید. اما قبل از اینکه شروع بکنیم لازمه که 2 تا سوال رو از خودمون بپرسیم، 2 تا سوالی که قبل از شروع هر دوره آموزشی باید آدم از خودش بپرسه. سوال اول: چرا این ابزار؟ چرا بلندر؟ چرا نرم افزار دیگه نه؟ و سوال دوم اینه که این دوره به درد چه افرادی میخوره؟ سوال اول جوابش اینه: من توی 1 سال گذشته که کار کردم تقریبا 3 تا ابزار رو استفاده کردم: اسپلاین، بلندر و سینما 4D. اسپلاین نمیتونه خروجی های اینقدر زیبا و طبیعی با نورپردازی های زیبا بهتون بده و بیشتر حالت کارتونی داره و وب بیسه و اینکه هنوز کلی اشکال و باگ توی نرم افزار وجود داره و شما نمیتونید خروجی تمیزی ازش بگیرید یا راحت باهاش کار بکنید. ولی خب از اون طرف وب بیسه و شما مثل فیگما میتونید باهاش رفتار بکنید و هر جایی خواستید بازش بکنید، رو هر سیستمی اجراش بکنید. سینما 4D نرم افزار خیلی عالی میتونه باشه برای انجام این کار، ولی سینما 4D خیلی سنگینه، خیلی سخته، چون نرم افزار حرفه‌ایه و یاد گرفتنش خیلی زمان بره. از طرفی بلندر هم سبکه، هم یوزر فرندلیه، یعنی شاید یو آی خیلی زیبایی نداشته باشه ولی یو ایکسش فوق العاده است، انقدری که شما بد عادت میشید بعد از بلندر که نرم افزار دیگر اگه بخواید کار بکنید قشنگ حس میشه که انگاری یو ایکسشون اونقدر خوب نیست و همه اینها خلاصه میشن در یک نرم افزار خیلی سبک که شما تعیین میکنید چقدر از سیستمتون استفاده بکنه، یا حتی اگه هر چقدر هم سیستمتون ضعیف باشه تنظیمش میتونید بکنید که بهینه با سیستمتون کار بکنه. یعنی تا تک تک پلاگیناشو میشه غیر فعال کرد، اینکه میخواین رندر بگیرید چقدر زمان بگیره، چقدر سیستم مصرف بکنه، همه اینا قابل تنظیمه که همه اینا رو توی دوره بهشون میرسیم و بهتون یاد میدم که چطور حتی اگه سیستم قوی هم ندارید باهاش کار بکنید. سوال دوم اینه که این دوره به درد چه افرادی میخوره؟ اگه شما یو آی دیزاینرید و فقط و فقط تنها چیزی که بلدید فیگماست و هیچ نرم افزار دیگه ای بلد نیستید، این دوره برای شما ساخته شده. این دوره به شما کمک میکنه که پرزنتای سه‌بعدی درست بکنید و بذارید اینطور بگم، این دقیقاً چیزی که من 1 سال پیش خودم نیاز داشتم و میخواستم و الان دارم تولیدش میکنم. دوره‌ای که هر چیزی که نیازه رو همش رو یه جا جمع بکنه و لازم نباشه شما بگردید دنبال چیزای جدید. از طرفی این همه ابزار وجود داره توی این نرم افزارا و فقط اونایی که نیاز دارم رو بهم یاد بده و هیچ پیش نیاز دیگه ای نداشته باشه که من بخوام افتر افکت بلد باشم، فتوشاپ بلد باشم، ایلاستریتور بلد باشم یا هر چیز دیگه ای. این دوره اگه شما فقط و فقط فیگما بلدید، این دوره مختص شما ساخته شده. پس بریم استارت بزنیم. مرحله اول نصب بلندره. چطور بلندر رو نصب بکنیم؟ فقط کافیه بیاید توی مرورگرتون و سرچ کنید بلندر. اولین سایتی که میاد بالا روش کلیک بکنید، دکمه دانلود رو بزنید، نسخه 4.1
همین الان منتشر شده و میتونید نرم افزار رو دانلود بکنید. این رو هم در نظر بگیرید که بلندر کاملا یک نرم افزار رایگانه و اوپن سورسه. سر همین اگه شما بخواید بعد از این دوره دانشتون رو گسترش بدید توی بلندر، کلی ویدیوی آموزشی رایگان هست توی کامیونیتی و روی یوتیوب که شما میتونید بهش دسترسی داشته باشید و یاد بگیرید. سینما 4D رو که شروع کردم، چون سینما 4D نرم افزار پولیه، شما نمیتونید خیلی دوره آموزشی خوب و رایگان ازش پیدا بکنید. سر همین بهترین انتخاب میتونه بلندر باشه. سیستم مورد نیاز بلندر مینیمومش خیلی سیستم فضایی نیست و تقریبا شما میتونید روی هر لپتاپ یا هر کامپیوتر معمولی اجراش بکنید. مینیمومش ویندوز 8.1 رو ویندوز 7 نمیتونید اجرا بکنید بلندر رو، این نکته است. و سی پی یو 4 هسته‌ای، رم 8 گیگابایت و کارت گرافیک 2 گیگ حداقل. ولی خب هر چقدر بیشتر باشه میتونید رندرهای سریعتری بگیرید و تو تایم کمتری رندرهای با کیفیت بگیرید. ولی اگه باز هم سیستم ضعیفتری دارید، اصلا جای نگرانی نیست، میتونید موتور رندر بلندر رو تنظیم بکنید که با همین سیستمی که دارید رندر بگیره. بعد از اینکه بلندر نصب شد، بلندر رو باز بکنید. اولین چیزی که باهاش مواجه میشید یه چنین صفحه‌ایه که اگه لود بشه، آره، اینجا یه سری تنظیمات وجود داره برای راست کلیک و چپ کلیک، تم رنگیش که من همین تم رنگی دیفالت رو دوست دارم و زبانش که من همه اینا رو بدون تغییر باقی میذارم و دست بهشون نمیزنم. و اولین چیزی که باش مواجه میشیم یه چنین صفحه‌ایه، یه صفحه‌ای که از چند بخش تشکیل شده و ما یه مکعب، یه چیزی که اینجاست که حالا دوربینه و یه چنین حالتی مواجه میشیم و معمولا این هر بار که بلندر رو از اول باز میکنید یه چنین صفحه‌ای میاد بالا. حالا میخوایم توضیح بدیم که هر قسمت چی و چطور کار میکنه. اولین کاری که میخوام بکنم اینه که بیام از قسمت ادیت پریفرنسز، اینجا تنظیمات نرم افزار رو میتونید ادیت بکنید. اولین کاری که میخوام بکنم اینه که بیام رزولوشن اسکیل رو افزایش بدم، چون یکی از چیزایی که همیشه خودم خیلی رو مخم بوده توی دوره های آموزشی این بوده که اونی که داشته رکورد میکرده خیلی مانیتور بزرگی داشته، سر همین آیتم ها یا نوشته ها خیلی کوچیک بودن و حتما باید من کیفیت ویدیو رو تا ته میبردم بالا که بتونم دقیق ببینم که دارن چی کار میکنن. اینجا شما میتونید اینترفیس اسکیل رو در واقع افزایش بدین که من میذارم روی 1:1 فکر کنم، هم خانایی افزایش پیدا میکنه و هم بهتر دیده میشه. یه ذره هم کمتر باشه میتونه بهتر باشه. آره، یه کار دیگه هم که کردم اینه که اینا حالا خود به خود ذخیره میشن، اگه هم ذخیره نشد از اینجا میتونید سیو پریفرنسز رو بزنید. یه ادانم فعال کردم که حالا همینا رو جلوتر توضیح میدم چطور باید یه ادان نصب کرد یا پلاگین های خود نرم افزار رو فعال کرد یا نصب کرد. و اون ادان اسکرین کست کی هستش که این قسمت قرار داره و من هر کاری که روی کیبوردم بکنم، هر کلیدی رو فشار بدم یا با موس هر کاری بکنم، اینجا شما میتونید ببینید. پس اگه یه لحظه گیج شدید که من چه دکمه‌ای رو زدم، اینجا میتونید ببینید که من چی کار کردم. اولین چیزی که درباره یو آی بلندر باید بدونید نحوه کاستوم کردن پنجره هاست. شما میتونید از بین این صفحات بگیرید و هر کدوم از این سکشن ها رو بزرگ و کوچیک بکنید و اگه خواستید یه صفحه جدید ایجاد بکنید، مثلا یه پنجره باشه که این قسمت صفحه رو گرفته باشه، فقط کافی از گوشه این صفحه بگیرید یا حالا هر کدوم از این در واقع صفحه‌های دیگه و بکشید. اینجوری من میتونم چند تا صفحه داشته باشم، یا اگه خواستم این صفحه ها یکی بشن میتونم راست کلیک بکنم و جوین ایریاز رو بزنم. اگه نمیتونم بکشم و این کار رو انجام بدم، یه کار دیگه هم میشه کرد، راست کلیک بکنم، مثلا این صفحه رو بذارید جوین بکنم، راست کلیک بکنم و این قسمت میاد ورتیکال اسپلیت یا هوریزونتال اسپلیت. من ورتیکال رو میزنم و اینجا یه خط میاد، من هر جا کلیک بکنم میتونم بدون صفحه جدید داشته باشم. نکته بعدی که وجود داره درباره اینترفیس جالب بلندر اینه که این صفحات هیچ کدوم ذاتاً چیزی نیستن و شما میتونید هر کدوم از این صفحات رو به همدیگه تبدیل بکنید. مثلا این صفحه در واقع اوتلاینره، این صفحه پراپرتیسه، این صفحه تایملاینه
و مثلا این صفحه ویو پورته، ولی من میتونم همه اینا رو به هم دیگه تبدیل کنم. کافیه از این قسمت گوشه هر کدوم از اینا یه نماد هست، فقط کافی کلیک بکنم. مثلا من میخوام این رو به یه دونه اوتلاینر تبدیل بکنم، دقیقا مثل همین لایه هامو نشون بده، یا به پراپرتیز تبدیل بکنم، دقیقا بشه این پنجره. و اینطوری من هر جوری که بخوام میتونم صفحم رو بچینم و تنظیم بکنم و این بشه همونطوری که میخوام. نکته جالبی که درباره بلندر وجود داره اینه که شما اگه یه فایل بلندر رو ذخیره بکنید، مدل و چیدمان اینترفیسی که داخلش درست کردید هم با اون ذخیره میشه و هر بار که اون نرم افزار رو باز بکنید و اون فایل رو باز بکنید، دقیقا همه چی چیدمانش همونطوریه که میخواستید و همونطوریه که باید باشه. چیز بعدی که باید یاد بگیرید مدل نویگیشن کردن داخل ویوپورت نرم افزاره. اگه شما دکمه وسط موس رو بگیرید، این دکمه رو بگیرید، میتونید صفحه رو بچرخونید و اگه شیفت رو نگه دارید و همزمان این دکمه رو بگیرید، میتونید صفحه رو تکون بدید. و اسکرول کردن هم با دکمه وسط موس زوم این و زوم اوت میکنه. یه نکته دیگه که دوست دارم همینجا بگم اینه که اگه مثلا من چرخیدم اینجا و الان اون شیئی که دارم روش کار میکنم، مثلا این مکعبه، از مرکز صفحه خارج شد و خواستم روی اون تمرکز بکنم، فقط کافیه روی نامپد کیبورد دکمه نقطه رو بزنم و اینجوری دوربین مستقیم میره اون شیئی که من میخوام. نامپد نقطه و الان این مرکز صفحه قرار گرفت. مثلا من دارم روی این منبع نوره میخوام کار بکنم که البته خیلی کار خاصی نمیشه کرد، ولی با دکمه نامپد میتونم این رو در واقع مرکز قرار بدم و به این نگاه کنم. این بحث نویگیشن. حالا نکته دیگه که میخوام توضیح بدم بحث اینه که هر کدوم از این پنجره ها چی کار میکنن. بخش اوتلاینر که کاملا مشخصه، شبیه همون لایه هایی که توی همه نرم افزار دیگه میبینید، فقط با این تفاوت که اینجا اون حالت هایرارکی و زد ایندکس وجود نداره، یعنی اینکه هر لایه‌ای بالاتر باشه پس بالاتر دیده بشه یا اولویت بیشتری داشته باشه. تو بلندر این شکلی نیست و خود بلندر میاد اینها رو بر اساس حروف الفبا میچینه و البته که این ترتیب رو میتونید تغییر هم بدید، ولی خودش اینا رو میچینه و اصلا هایرارکی اینجا معنی نداره. بعد هر کدوم از این اشیاء هم که چه چیزی هستن رو میتونید توی این قسمت ببینید. این مثلا پوینت لایت، نمادش این سبز رنگ است. این کیوبه که یه نوع مشه که حالا توضیح میدم چیه، نمادش اینه. و اینم کامرا دوربینه که نمادش این شکلیه و ما میتونیم از این نمادهای سبزم تشخیص بدیم که هر کدوم از این آیتم ها چه چیزی هستن. پنجره بعدی پنجره پراپرتیسه که پنجره خیلی مهمیه. خیلی از کاری که قرار انجام بدیم با اینه، ولی من تک تک اینها رو بعداً توضیح میدم که چطور کار میکنن و هر کدوم چه تنظیماتی باید براشون انجام بشه. یه سری از تنظیمات مرتبط با کل نرم افزار و محیطی که داریم کار میکنیم. مثلا تو پنجره رندر اینکه رندر انجینمون چه چیزی باشه یا اینکه سامپلینگ ها به چه صورت انجام بشن که اینا رو همه رو جلوتر توضیح میدم موقعی که خواستیم رندر بگیریم. مربوط به کل فایله و مربوط به یک شی که مثلا ما سلکتش کردیم نیست و اینا رو یه بار تنظیم میکنیم برای کل پروژه‌ای که قراره انجام بدیم. اما یه سری از تنظیمات هستن که مختص هر شیئن و من هر کدوم از اینا رو که کلیک میکنم میبینید که اینا تغییر میکنن و اینها تنظیمات و پراپرتیز مختص به هر کدوم از این شیء هستن که اینا رو جلوتر باز بهش میرسیم و کامل توضیح میدم که هر کدوم چی کار میکنن، چطور کار میکنن و چه دیتایی رو ما فقط مهمه که از هر کدوم بلد باشیم، چون اینا خیلی تنظیمات دارن. مثلا بخش دوربین خیلی جزئیات داره ولی ما کلا با 2 یا 3 تا از این آیتم ها تو کل پروژه قرار سر و کار داشته باشیم. این پنجره تایملاینه که حالا برای بخش انیمیشن به اینا میرسیم، چطور کار میکنن، FPS چیه، چطور کی فریم درست بکنیم که هر کدوم از آیتم ها رو انیمیت بکنیم. اینو میذاریم برای ویدیو آخر که اونجا کامل آموزش میدم که چطور باید انیمیشن بسازید. و مهمترین پنجره‌ای که داریم پنجره ویو پورته. پنجره ویو پورت همون جاییه که ما میتونیم
محیطی که داریم توش کار میکنیم و مدلی که سه‌بعدی که ساختیم رو ببینیم. و حالا خیلی تنظیمات مختلف داره. اینجا یه سری آیتم هستن که خیلی کار نداریم باشون و اگه خیلی رو مختونه میتونید با زدن دکمه N ببندینش، ولی من حتما باید اینو باز نگه دارم، چون این اسکرین کست کیز، این پلاگینی که کارهایی که انجام میدم رو موس و کیبورد رو نشون میده، حتما لازم داره که این بخش از صفحه باز باشه. از این قسمت شما میتونید حالتهای مختلف بلندر رو بهش دست پیدا بکنید. بلندر محیط‌های کاربری مختلفی داره برای هر کاری که قرار انجام بدید. مهمترینش ادیت موده که ما اگه بخوایم یه آیتمی رو ادیت بکنیم لازمه که واردش بشیم، یعنی ما در حالت عادی اصلا نمیتونیم کاری بکنیم با این مکعبه و باید بریم توی ادیت مود اگه بخوایم به صورت دستی تنظیمش بکنیم، که سعی میکنم اینو خیلی خلاصه و چند تا از ابزارش رو در آینده توضیح بدم که نه خیلی پیچیده بشه نه اطلاعات اضافی داشته باشید، در حد همون کاری که میخوایم درست بکنیم بدونید کفایت میکنه. چیز دیگه که مهمه این قسمته که ما الان توی حالتی هستیم که حالت دیفالت بلندره و مدل سه‌بعدی و اجسام دیگر رو میبینیم. میتونیم بریم تو بخش متریال پریویو، به این حالت میگن سالید. یه حالت داریم وایر فریمه که همه چیز رو به صورت خطی نشون میده. بعد حالت متریال پریویو هستش که اگه ما متریالی درست کرده باشیم، الان این خیلی متریال معمولی و سفیدی داره، البته خاکستریه، اینجا میتونیم ببینیم. و در نهایت تب آخر تب رندره که ما میتونیم یه پریویوی از چیزی که قرار رندر بگیریم اینجا ببینیم. اگه بخوایم از محیطمون رندر بگیریم و بیایم اینجا تو تب رندر و رندر رو بزنیم، ولی اینجا میتونیم اگه اینو بزنیم یه پریویوی داشته باشیم از چیزی که اگه رندر بگیریم بهمون داده میشه. این هم از این نکته. اینجا هم یه سری چیزای دیگه وجود داره. شما اینجا یه چیزی داریم که حالت گیزمو داره و میتونیم از اینجا با کلیک کردن روی این بچرخونیم صفحه رو، که اگه نخواستیم رو ببینیم میتونیم این ابزارها رو خاموش روشن بکنیم. همه این کاری که گفتم با دکمه وسط موس یا اسکرول کردن میشه انجام داد. رو اینجا ابزارش هست، یعنی ما روی این کلیک میکنیم، درگ میکنیم و این زوم این و زوم اوت یا جابجا کردن آیتم رو برامون انجام میده. با این دکمه میتونیم اون گریت ها و چارچوب و محیطی که داریم میبینیم رو خاموش بکنیم. اگه طرحمون خیلی پیچیده شده و این گیجمون میکنه میتونیم اینو خاموش بکنیم که بهتر ببینیم مدل سه‌بعدیمون رو. خیلی ممنون که تا اینجا نگاه کردید. این پارت اول اپیزود 1 بود، چون این اپیزود خیلی طولانی شده بود، چون خیلی نکات باید پوشش میدادم. اپیزود تا اینجا بمونه، بقیه‌شو فردا براتون آپلود میکنم. امیدوارم تا اینجا خوشتون اومده باشه. هر سوالی داشتید کامنت بکنید، حتما جواب میدم و لایک و ساب یادتون نره. قسمت بعدی میبینمتون.